دکتر جاوید هستم و در این ویدیو میخوام به رازی اشاره کنم که پدر بزرگم برام تعریف کرد که 60 سال دارو نخورد. با من همراه باشید. در زندگی های امروز شاید خونه رو پیدا نکنید که توی یخچالش دارویی وجود نداشته باشه. همه خونه ها دارو دارن و دارو مصرف میکنن. تقریبا همه افراد دنبال اینن که راهکاری پیدا بکنن که بیمار نشن، یا اگر بیمار شدن بتونن با حداقل مصرف مواد غذایی و موادی که در منزل دارن سلامتی خودشون رو به دست بیارن و نیاز پیدا نکنن به مصرف داروهای شیمیایی و پرعوارض و یا مصرف داروهای گیاهی. همه دوست دارن بدون دارو زندگی بکنن و این یک آرزو برای همه خانواده هاست. حدود 25 سال پیش بود. یک روز پدر بزرگم به من گفتش که میدونی من 60 سال دارو نخوردم، یک دونه قرص نخوردم، یک دونه آمپول حتی نزدم. اون زمان که من نوجوان بودم بهش گفتم که مگه میشه، چه کار کردی پدر بزرگ؟ گفت که من بابا جان خودم دکتر خودمم، میفهمم کی سردیم کرده باید گرمی بخورم و کی گرمیم کرده باید سردی بخورم. این جمله رو گفت و من ته دل بهش خندیدم. من گفتم که این همه پزشکان، این همه دانشگاه ها، این همه پیشرفت علم، پدر بزرگ ما داره از چی صحبت میکنه؟ میگه سردی و گرمی. این چه مفهومی داره؟ مگه چقدر مهمه سردی و گرمی؟ اینم دلش خوشه. اون زمان حدوداً 74 سال سنش بود و بعد در اثر یک حادثه، یک تصادف رانندگی با موتورسیکلت ایشون فوت کرد. و بعد که من رفتم درس خوندم، بزرگتر شدم، دانشگاه رفتم و بعد از اینکه تحصیلات خودم رو ادامه دادم و در 3 رشته طب مکمل دکترا گرفتم و 15 سال طبابت کردم و بیش از 50,000 نفر مریض ویزیت کردم، دوباره برگشتم به همین جمله پدر بزرگم و فهمیدم عجب جمله حکیمانه و درستیه و اگر کسی بخواد مریض نشه و بخواد دارو نخوره، این جمله یک جمله راهبردی و کلیدی هست که من خودم دکتر خودم بفهمم کی سردیم کرده گرمی بخورم، کی گرمیم کرده سردی بخورم. یعنی تعادل مزاج. و تعادل مزاج مهمترین اصل برای حفظ سلامتی است و این رو من در 3 بخش میخوام اینجا کوتاه براتون بگم. البته چند اصل دیگه هم ایشون رعایت میکرد که من اینها رو یادداشت کردم که در این ویدیو خدمت شما عرض بکنم. عزیزان، 6 اصلی که پدر بزرگ من رعایت میکرد در زندگی، من اینا رو جمع آوری کردم. 1. رعایت اعتدال در جسم، یعنی متعادل کردن جسم با غذاهای گرم و سرد، یعنی گرمی و سردی رو تنظیم و منظم استفاده کردن طوری که یکی بر یکی دیگه غلبه نکنه. 2. فعالیت بدنی منظم. ایشون کار میکرد و فعالیت بدنی روزانه و یومیه داشت. 3. ایشون خیلی خوش اخلاق بود که خب همه میدونن خوش اخلاقی باعث تنظیم هورمون ها میشه و کمک میکنه به سلامتی و تقویت سیستم ایمنی. و صبور بود، خوش اخلاق و صبور بود. 4. ایشون بسیار بازی میکرد با کودکان. بازیشو در قالب کار، یعنی برای بچه ها ادواتی فراهم میکرد. من خودم برای من یک ادواتی رفته بود آهنگری در اون زمان، بیل و اینها به صورت مینیاتوری و کوچیک آماده کرده بود و با دستای چوبی خیلی خیلی قشنگ اینو میداد به من، باش میرفتم تو باغش بیل میزدیم. بعد با ما خیلی بازی میکرد. این یکی از اون اثراتی که امروز اثبات کرده در تحقیقات دانشمندان که بازی با کودکان به شدت سیستم ایمنی رو تقویت میکنه و هورمون سروتونین رو افزایش میده که هورمون نشاط هست و این هورمون در طول عمر و در سلامتی بسیار موثره.
اصل پنجم که ایشون رعایت میکرد سحرخیزی. ایشان سحرخیز بود و ابتدای صبح، اذان صبح بلند میشد و سر شب هم میخوابید، یعنی خیلی دیر هنگام نمیخوابید، که باز یکی از اصول سلامتی و تقویت سیستم ایمنی بحث خواب هست که بدون تردید همه این موضوع رو قبول دارن که سحرخیزی باعث در واقع سلامتی هست. سحرخیز باش تا کامروا شوی یک اصل بسیار علمی و درستی هست در سیستم ایمنی بدن، هم بسیار موثر. اصل ششم، یک روز در هفته رو ایشون خلوتی داشت برای خودش و از خانواده فاصله میگرفت و میرفت در واقع یک خلوت و مراقبه‌ای داشت که این هم من فکر میکنم خیلی اصولی بود و ما اون زمان بچه بودیم، خیلی متوجه این مسائل نبودیم. ولی این فرد کسی بود که 60 سال در واقع بدون قرص، بدون دارو، بدون درد، بدون هیچ گونه بیماری زندگی میکرد. اگر گاهی وقتی هم یک جزئی سرماخوردگی چیزی هم داشت، سیستم ایمنیش انقدر قوی بود که بلافاصله در واقع با یک سری مسائل رعایت‌های خونگی و اینها برطرف میشد. این اصلی بود که ایشون گفته بود. در مورد یکی از این اصول ششگانه زندگی پدر بزرگم میخوام کمی شرح بدم. همیشه اینو میگفت بابا جان، من خودم دکتر خودم هستم و میفهمم کی سردیم کرده که باید گرمی بخورم و کی گرمیم کرده که لازمه خنکی بخورم. دو تا مسئله هست داریم. یکی این که من خودم دکتر خودم هستم، یعنی خیلی اعتقادی ندارم به مراجعه به طبیب. این یکی از اون اصول روانشناسیه که در واقع افرادی که خیلی مراجعه به طبیب میکنن و اهل در واقع بیمارستان رفتن و خیلی خلاصه کسانی هستن که خودشون رو در معرض این موارد قرار میدن، اینها یه استرس پنهانی پیدا میکنن و این از حیث سلامتی خیلی مناسب نیست. گرچه خب بله انسان بایستی مراقبت های ویژه و چکاپ رو در برنامه خودش داشته باشه، ولی خب الزاماً به معنی این نیستش که حتما مراجعه بکنه به در واقع بیمارستان اینها. نه، چکاپ های ساده هم هست که به صورت حکیمانه میتونه خودش انجام بده، که من اینو در ویدیوی نشانه های زبان گفتم که چه ویژگی داره افرادی که تعادل بدنشون خارج شده، میتونید مراجعه بفرمایید. این جمله حکیمانه ایشون یه جمله بسیار کاربردی بود که میگفت و اینکه من میفهمم که کی سردیم کرده و باید گرمی بخورم. عزیزان، تشخیص سردی و گرمی خیلی مهمه. اول از همه شما باید تعریف سردی گرمی رو بدونید. بسیار ساده‌ایه، بسیار ساده. و این در طب سینوی و طب سنتی قدیم، چه در طب چینی، چه در طب در واقع سنتی قدیم، طب هندی و در انواع مکاتب طبی این موضوع وجود داشته که بحث غلبه سردی و گرمی. سردی و گرمی چیه؟ به زبان ساده، همونطور که ما در طبیعت گرمی و سردی داریم، شما در زمستان سردی دارید، در تابستان گرمی دارید، در بدن انسان هم اینجوریه. یه وقتایی احساس سرما دارید، یه وقتایی احساس گرما دارید و این بحث مزاج شناسی رو در ویدیو جداگانه مفصل بهش میپردازیم. فقط اینو بدونید که سردی و گرمی در وجود انسان هم هست. در یک انطباق نظری سردی رو به حالتی میگن که بدن اسیدی تر شده باشه، یا کل بدن یا بخش‌های از بدن اسیدیتش pH بدن تغییر کرده باشه، و زمانی که pH قلیایی شده باشه گرمی بیشتره. افراد گرم تشخیصش اینجوریه که اینها بدناشون گرمتره، اینها اکثرا کولر دوستن، اکثرا سرما دوستن، فصل سرد رو دوست دارن، و افراد سرد سرماگریزن و بیشتر گرمایی‌ان و بیشتر دوست دارن که گرما دور برشون باشه و اینا دست بزنی به دستشون اکثرا دستای سردی دارن. پس سردی و گرمی رو شما به راحتی میتونید تشخیص بدید و وقتی کسی در واقع بدون مزاج پایش چی هست میتونه خودش رو تنظیم بکنه. عزیزان، وقتی صحبت از گرمی و سردی میکنیم
گرمی و سردی به صورت طبیعی در بدن انسان وجود داره و اخلاط رو در بدن انسان خودش میسازه، ناشی از در واقع غذاهایی که ما میخوریم و متابولیسمی که بدن داره. یک سری اخلاطی ساخته میشه در بدن که اینها اگر یکیش زیاد بشه یا کم بشه تعادل بدن رو به هم میزنه، که خلط بلغم و سودا اینها خلطای سردن و دم و صفرا در واقع گرمی بخش و خلطهای گرم هستن. بنابراین کسی که سردی بهش غلبه بکنه گویا که غذاهای سرد زیاد خورده و این باعثی خودش رو برگردونه به حالت تعادل. و اگر کسی گرمی زیاد بخوره اخلاط مثل صفرا و دم درش زیاد شده و ایشون باید سردی بخوره تا خودش رو باید به تعادل نزدیک بکنه. که در یه شعر زیبایی هم داریم: 4 طبع مخالف سرکش، چند روزی بوند با هم خوش، چون یکی زین 4 شد غالب، جان شیرین برآید از قالب. اگر غلبه این اخلاط در بدن اتفاق بیفته فرد از تعادل خارج میشه و بیمار میشه. بنابراین ما بایستی اخلاط بدن خودمون رو که خلط بلغم، صفرا، سودا و دم هست که اینها رو در طب سینوی، طب سنتی، هر کدوم رو معادل در واقع یک فصلی در نظر میگیرم. فصل بهار که فصل گرم و تر هست و خلط متناظر با اون رو بهش میگن دم. فصل تابستان که فصل گرم و گرما و خشکی هست و این رو میگن آتش یا صفرا. فصل پاییز فصل خشکی و سردی هست، بهش میگن سودا. و فصل زمستان که فصل سردی و تری هست بهش میگن خلط بلغم. همه اینها در بدن ما نیاز هست. بدن ما شاکلش از این اخلاط شکل گرفته و زمانی که در رحم مادر شروع کرده به ساخت در واقع استخوان‌های ما از خلط سودا استفاده شده، زمانی که برای ماهیچه های ما در واقع نیاز به ساخت بوده از خلط دم استفاده شده. سیستم عصبی و چربی ما از بلغم و صفرا هم در بدن در واقع نقش بازکننده عروق رو داره و نقش‌های ویژه‌ای که ما در ویدیو خیلی نمیخوام بهش بپردازیم. ولی اینو بدونید که ما به صورت کلی 4 خلط داریم. این 4 خلط اگر غلبه پیدا بکنه بیماری ایجاد میکنه، سیستم ایمنی ضعیف میشه. و پدر بزرگ من اینو خیلی رعایت میکرد، میگفت میفهمم که سردیم کرده و باید گرمی بخورم که خنثی بشه. البته مراقب بود که اصلا سردیش نکنه یا گرمیش نکنه، ولی اگر این اتفاق میافتاد سریع خودش رو تنظیم میکرد. مثلا اگه میخواست ماست بخوره، خب ماست یه غذای سردی بخشه، این رو با یه مقدار نمک میخورد، یا اینکه موسیر، یا اینکه بعدش خرما میخورد، بعدش زیره میخورد که با گرمی این رو خنثی بکنه. یکی از اون اصول تندرستی هست. و برای اینکه شما بدونید گرمی سردی رو بخوایم بشناسیم در تنتون که چطوری ایجاد میشه و چطوری در واقع غلبه پیدا میکنه، یه جزوه مزاج شناسی هست در آمازون هم گذاشتم، جزوه خوبیه، از دیسکریپشن هم ما لینکشو میتونیم بذاریم اگه خواستین. من دیدم کتاب جالبیه، میتونید اونجا مراجعه کنید، اطلاعات خودتون رو تکمیل بکنید. ولی اینکه افراد از حالت طبیعی و نرمال و معتدل خارج میشن، این علائم هم روانی داره هم علائم جسمی داره که کاملا قابل تشخیص برای افراد هست. پس اولین کاری که میکنید برای تعادل مزاج یک اطلاعات اولیه‌ای کسب بکنید. حالا اینکه گرمی و سردی رو شما چطوری تنظیم بکنید، مواد غذایی رو باید بشناسید. مواد غذایی که گرم هستن، یه فرمول میخوام بهتون بدم، فرمول کلی، یه فرمولی که به راحتی شما بتونید تشخیص بدید. مواد غذایی گرم، اونایی که طعم شیرینی دارن گرم، اونهایی که طعم تلخی دارن گرمن. مواد غذایی که طعم ترشی دارن و بیمزه هستن سردن. گسمزه بیمزه، ترشمزه سرده. و مواد غذایی که شیرین هستن، تلخ هستن و تند هستن، اینها مواد غذایی گرم هستن. بنابراین شما میتونید این رو تنظیم بفرمایید و اجازه ندید که غلبه پیدا بکنه یکی از اخلاط بدنتون و اطلاعاتتون رو باید حتما ببرین بالا. عزیزان این خیلی مهمه که در این دور زمانه
همه به فکر جیب خودشون هستن. تمام شرکت‌های دارویی، تمام کسانی که مکمل‌های غذایی درست میکنن، واقعا دیگه فکر میکنم بر کسی پوشیده نیست تجارت با جان انسان‌ها شده و کسانی که تو این زمینه اطلاعات کمی دارند الان اینها فریب میخورن، مورد بازی قرار میگیرن، دائم پاس میدن به این دارو، به اون دارو، به این دکتر، به اون دکتر، در صورتی که با کمی آگاهی شما میتونید خودتون رو بی‌نیاز بکنید از مراجعه به پزشکان و به قول اون شاعر معروف تنت به ناز طبیبان نیازمند مباد. خیلی دوستتون دارم و آرزوی سلامتی برای همه دارم. ما در عمان در خدمت دوستان هستیم. اگر خواستن تشریف بیارن برای ویزیت لینک در واقع سایتمون رو میذاریم تو دیسکریپشن، شماره هستش که اونجا میتونید وقت بگیرید تشریف بیارید حضورم، یا اینکه اگر موارد حادی داشتین تشریف بیارید برای ویزیت رایگان. ویزیت های ما رایگان هست و در خدمت شما هستیم و در کانال تلگرام هم لینک هست که دوستان میذارن برای اینکه ورود کنید. اونجا هم یک سری پرسش و پاسخ هایی هستش که جواباشو در لینک کانال هم میذاریم. شاد و موفق باشید. خداحافظ.